احداث حوضچه شنای گاومیش و استقرار مهپاش از برنامه‌های در نظر گرفته شده برای نجات دامها در بحران خشکسالی خوزستان است. فرهان شغل آبا و اجدادیش دامداری است. چند تا گاومیش داری؟ او و گاومیش‌هایش با کاهش دبی آب کرخه در تابستان سال گذشته روزهای سختی را گذراندند. این گاومیش‌ها نشستن تو دلمون، نمیتونیم ولشون کنیم. اما با آغاز اجرا و نصب سامانه آبپاش واحدهای گاومیشداری در حوزه آبریز کرخه توسط ستاد اجرایی فرمان حضرت امام، او و دیگر گاومیشداران تابستان امسال کمتر دغدغه آب را دارند. خیلی عالیه، کار خوبیه. از ساعت 12 ظهر شروع میکنیم تا 5 بعد از ظهر. این طرح در شهرستان‌های حمیدیه، دشت آزادگان، بستان و هویزه تا هورالعظیم اجرا می شود. ورود به مسئله برای استان و به ویژه حوزه کرخه بوده که بتونیم در واقع سیستمی رو برای حفظ و خنک کردن گاومیش‌ها طراحی و اجرا بشه که به حمدالله کار آغاز شده. از طریق مهپاش هم خنک کننده و هم کاهش دمای گاومیش هست که به صورت تایمری هست. عدنان هم یکی از دامداران حمیدیه است که در روزهای آینده سامانه آبپاش برای دامداریش نصب می شود. شلنگ برامون آوردن و نصب کردن، خیلی هم خوبه. این آبپاشا خیلی خوبن، دیگه نیازی نیست که داما رو ببریم رودخونه، همینجا هم خنک میشن. حالا با آغاز فصل گرم سال در حوزه آبریز کرخه 33,000 دام سنگین در انتظار سرعت اجرای این طرحند. این طرح نو قرار است تا پایان خرداد ماه برای تمامی دامداری‌های بالای 50 رأس دام سنگین در حوزه آبریز کرخه به اجرا در بیاید. عباسی الیرکی، خبرگزاری صدا و سیما، حمیدیه.